سلام دوستان گلم، اینجا کانال پروانه کوکینگ هست. در خدمتتونیم با یک کیک میوه‌ای، کیک استرسول هلو یا آلبالو، از هر کدوم که دوست داشته باشین میتونین استفاده کنین. برای داخل این کیک کره داریم حدود 110 گرم، شکر 110 گرم، آلبالویی که حدود 500 گرم آلبالو بوده، هستش رو در آوردیم و با 100 گرم شکر گذاشتیم یه چند تا جوش زده. 190 گرم آرد داریم، 3 عدد تخم مرغ، 1 و 1 دوم قاشق چای خوری بیکینگ پادر، 1 قاشق چای خوری وانیل و 1 پنس نمک. آلبالوها که برای مواد میانی استفاده میشه، بقیهش هم برای کیک اصلی. و اما مواد استرسول 150 گرم آرد داریم، 2 قاشق مرباخوری دارچین، 100 گرم کره خنک سرد شده، سرد باشه یخ زده باشه، و حدود 70 گرم شکر داریم. قبل از هر کاری ما آرد و کره و شکر رو با دارچین رو توی غذاساز میریزیم تا اینکه یک حالت پودر نون به ما بده. اینو میذاریم توی یخچال به اون حالت که رسید، تا اگه بخوایم رویش خیلی ترد و خشک باشه. اگر نمیذاریم کنار تا مواد کیکمون رو آماده کنیم. برای قالبمون هم یه قالب 15 در 30 سانت میخوایم. از همین قالبای پیرکس من استفاده میکنم. کفش و اطرافش رو کاغذ روغنی میذاریم و آماده میذاریم برای آماده کردن. من اینجا مواد رویم رو آماده کردم، همه رو توی غذاساز ریختم با هم دیگه. حالت خوبه، نون در اومده، پودر نون در اومده. اینو میذاریم کنار. اینجا کرمون رو با شکر هم میزنیم. هم میزنیم به کرم لطیف و سبکی به دست بیاد. عزیزان همطور که میبینید حجم کره و شکر ما بیشتر شد و رنگش کرم رنگ و روشن. حالا ما دونه دونه تخم مرغمون رو بهش اضافه میکنیم. هر تخم مرغ رو حدود 1 دقیقه میزنیم. وانیل داشتیم که با تخم مرغمون میزنیم. 1 قاشق، 1 دوم قاشق چای. آردمون رو با 1 پنس نمک، 1 پنس منظور بین 2 تا انگشت، یه مقدار نمکی که جا میگیره از 1 پنس این هستش. 1 و نیم قاشق چای خوری بیکینگ پودر میزنیم. تخم مرغمون که مخلوط شد، آرد و نمک و بیکینگ پودر رو با هم دیگه اضافه میکنیم، هم میزنیم، مخلوط میکنیم. وقتی که اینا با هم مخلوط شد و دیگه هیچ گلوله‌ای نداشت، همزمان خاموش میکنیم. خب عزیزان، اینجا دیگه خمیر کیک ما آماده است. اینو توی قالب میریزیم و پخشش میکنیم. یه خمیری نسبت به بعضی از خمیرهای کیک دیگه سفت‌تره. اینو تو سطح قالبمون قشنگ پخش میکنیم.
حالا آلبالوامون رو سعی کنیم شربتشون نریزیم. میتونیم به جای آلبالو از کمپوت هلو استفاده کنیم. کمپوت هلو رو هلوهاشو ورقه میکنیم، نازک نازک، و روی این کیک میچینیم. کمپوت هلو هم خوشمزه میشه. حتما باید کمپوتش باشه، خود هلو تازه نباید باشه. مواد استفادهمونم روی کیک میریزیم. کامل روی سطح آلبالو رو میپوشونیم. اگه بخواین این خیلی خشک بشه، روش ترد بشه، وقتی آماده کردیم بذارین یه 10-20 دقیقه توی فریزر تا اون کره یخ بزنه. ما این قالبمون رو تو طبقه وسط فر به مدت 35 تا 40 دقیقه درجه 180 در فر گازی و در فر برقی درجه 170 میذاریم تا بپزه. اینم کیک استرسول آلبالویمون خیلی خوش رنگ رو میدونم برش میزنم براتون. داخل کیکمون بافت کیک همونطور که میبینید خیلی لطیف، عالی و خوشمزه.